तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा जी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा जी. باید یه چیز مهمی رو بهت بگم زویا. برادر نعمت قبول نکرده. اما داداشم حاضره که تو عروسش بشی. من ازدواج کردم مامان. شوهرت دیگه تو این دنیا نیست زویا. ما هم نمیتونیم تا آخر عمر تو این خونه نگهت داریم که. پس میخوام اینو بهت بگم که ما برای زندگی تصمیم میگیریم. تو الان حرف خودت بوده. شهداد میخواد بگیرتت. اما بدون بچه. برای خودت بهتره که بچه به دنیا نیاد. مامان چاره کار فقط همینه دخترم. दिल दिया गलियां सुंझिया मेरिया बाबा आजा तेरिया खुशबुआं लब दिया मेरिया सावा तेरे बिना مامان میخوام شما رو هم با خودم ببرم اسلام آباد. بی ادب، مامان تو برای کار میخوای ببری؟ کی گفتم کار مامان؟ پس چی؟ به خاطر نوهاتون گفتم. منظور چیه؟ شما خودتون میگید عروس سر شلوغه، دکترم که هست، منم که سر کارم، پس کی بچه‌مو نگه داره؟ چه بی حیا؟ بی حیایی کجا بود؟ برای بچه‌ام هم یه کارم نمیتونی بکنی ها ماما؟ دیگه چی؟ زنم و نغمه، شما که حرفمو باور میکنین، شما که میدونین من نمیتونم دروغ بگم. زنم و این بچه برای ازمیره، لطفاً شما بهش بگین من دروغ نمیگم. ازمیر منو ببخش. من نمیتونم هیچ کاری برای بچت کنم. امروز به خاطر زویا سرم پایین بود. نمیتونم با آدم‌ها چش تو چش بشم. خانواده، زنای محل، همه میان و تیکه میندازن به.
دلم میخواد آب بشم برم توی زمین از خجالت. اولین باره که تو زندگیم از تصمیمم پشیمون شدم خیلی زیاد. کاش زویا رو نمیفرستادیم یه شهر دیگه برای درس. راست میگی رحمت، اشتباه خیلی بزرگی کردی. اما الان میتونیم جبرانش کنیم. خیلی هم آسون نیست. فکر نکنم زویا حاضر باشه عروس زانیار بشه. اون دختر مجبوره که راضی بشه، وگرنه با دستای خودم بهش زهر میخورونم. اما نمیذارم بچهش به دنیا بیاد. زویا چی شده؟ چرا اینطوری شدی؟ کجا ولم کردی رفتی؟ میدونی بعد از رفتنت چی به سرم اومد؟ میدونم. نه، تو هیچی نمیدونی. کسی بچه‌مون رو قبول نمیکنه، باور نمیکنن. از بس با همه جنگیدم خسته شدم. نه زویا، زویای من انقدر ضعیف نیست. هیچ کس حرفمو باور نمیکنه. همه فکر میکنن که بچه‌مون نتیجه گناه منه. زویا، هر کی میخواد هر چی بگه، ما که حرفمون راسته، مگه نه؟ زویا، به هم قول بده نمیذاری بلایی سر بچه‌م بیاد. اون آخرین نشونه منه پیش تو. نگو که میخوای بعد از دست دادن من اونم از دست بدی. نه، من اصلا همچین کاری نمی کنم. برای چی این حرفا رو میزنی ازمیر تو؟ ازمیر؟ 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 मैं तेनू समझा कि ना तेरे बारे जी। मैं तेनू समझा कि ना तेरे बारे लगदा जी। तो की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा। तू दिल तू यो जान मेरी। मैं तेनू समझा कि
بخور. میدونم میخوای ازم تشکر کنی، اما نیازی نیست. من همینطوریم، نمیتونم قصه کسی رو تحمل کنم. چی میگید مادر؟ آره، کی بهتر از من اینو میدونه؟ ببین تو این شرایط میام کمک. یادته؟ چطور نقره داغمون کردی؟ من منت تو کشیدم برای این ازدواج، اما اون موقع تو حتی نگامونم نمی کردی. اما امروزو ببین، تو این شرایط منم که پات وایسادم. شهناز، این لطف تو تا آخر عمرم فراموش نمی کنم. نبایدم فراموش کنی، مگه چیز کوچیکیه؟ ببین کیو دارم برای نور چشمم میگیرم. کافیه شهناز، کافیه. همه این چیزا رو میدونیم، نباید دوباره بگی. ای بابا مادر، مگه حرف غلطی میزنم؟ اما یه چیزی هاجر، من به این ازدواج راضیم، اما این بچه رو هر چه زودتر تکلیفش رو روشن کن. زود. هاجر، برو زویا رو صدا کن بیاد. چشم مامان. شهناز، تو هم یکم مراعات کن دیگه. مگه حرف بدی زدم مادر؟ این زن کل زندگی دلمو سوزونده، هیچ وقت درست حسابی تحویلم نگرفت. هر وقت دیدم گفت دخترم دکتره، دخترم دکتره. دیدیم دکترش چی کار کرد. باشه بس دیگه، جلوی زویا این حرفا رو نزن. زویا چی گفت؟ ها؟ مامان، مامان، زویا تو اتاقش نیست. تو اتاقش نیست؟ حتما تو دستشوییه. من همه جا رو دیدم، نه تو اتاقه نه تو دستشویی. مامان تو اتاقش لباساشم نیست. بفرما. زویا آخرین نشونه ازمی رو داره. چطوری اینو به پدرت بفهمونم پسرم؟ آخه حرف بابا هم درسته. از کجا بدونیم اون بچه ازمیره یا نه؟ شاید زویا دروغ میگه. زبون زن میتونه دروغ بگه، اما چشماش نه. چشماش آینه دلشن. توش هر درد، خوشی یا غمی رو میشه دید. من تو چشمای زویا نگاه کردم، اون دروغ نمیگه. من مطمئنم که زویا حقیقتو میگه. آدمای درست با دردشون میجنگن، اینطوری فرار نمیکنن. زویا نصف شب از خونه فرار کرده. چی میگی نایلا؟ راست میگم مادر جان، با گوشای خودم شنیدم. اگه راست میگفت پس چرا از خونه فرار کرد؟ اگه فرار نمی کردم پس چی کار می کردم؟ راه دیگه ای نداشتم. نمیتونم این بچه رو بکشم مریم. این آخرین یادگاریه که از ازمیر دارم.
چطور میتونم نابودش کنم؟ من واقعا نمیفهمم چرا خاله با عمو باهات این کارو کردن. اونا باید کمکت میکردن. پدر و مادری که همش نگران حرف مردم هستن نمیتونن به بچهشون کمک کنن. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू مادر، این آجیلا مزه ندارن. نرسیدن، خامن. رحمت، خبری از زویا شد؟ همه جا رو گشتم، هیچ نشونی از زویا نیست. تلفنشم قطعه. کجا میتونه رفته باشه؟ هاجر، احتمالاً برنگشته خوابگاه؟ خوابگاه؟ آره، کجا رفته پس؟ اما شهناز، اون چطوری میتونه بره کراچی؟ چرا نمیتونه بره؟ اولین باره که شهناز یه حرف درست میزنه. هاجر، میخوای قبول کن؟ میخوای نه؟ دلم میگه رفته کراچی. رحمت علی، زلزل چیه نگاه میکنی؟ موبایلتو درار، از خوابگاه بپرس، مطمئنم همونجاست. زویا، از خونتون زنگ زدم. فکر اینجاشو نکردم. چی کار کنم؟ نگران نباش، من جواب میدم. مریم، لطفاً نفهمن من اینجام. بهشون نگو، لطفاً. خیالت راحت. سلام. علیک سلام. الو. دخترم مریم، زویا به سلامت رسید خوابگاه؟ نه عمو جون، اینجا نیست. چیزی شده عمو؟ دخترم تو خونه ناراحتی پیش اومد، گذاشت رفت. وای خدای من، این که خیلی وحشتناکه. ببین دخترم، اگه اومد اونجا یا بهت زنگ زد، زود بهمون خبر بده. چشم عمو جون، حتما. مرسی دخترم. نرسیده؟ نه. چی شده مریم؟ همه چی خوبه؟ بله خوبه، ممنون. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اون که دیگه رفت، تو کی میخوای برش اشک بریزی؟ قسمتش این بوده دیگه. قسمت ازمی رو ازمون گرفت.
اما بچهش رو تو از ما دور کردی نعمت. بچه اون نیست. اصلا خوشم نمیاد که برای یه غریبه اشک بریزی و خونه رو ماتم سرا بکنی. چرا انقدر از زویا بدت میاد؟ نمیخوام ریخت و قیافش رو ببینم. اگه دست من بود نمیذاشم یه لحظه زیر این سقف باشه. نیازی به این کار نیست. الان دیگه هیچ وقت شکلشو نمیبینی. زویا از خونه گذاشته رفته. با خودش آخرین نشونه ازمیرم هم برده. اگه الان ازمیر زنده بود اون اینطوری در بدر نمیشد. دخترم الان کجاست؟ تو چه حالیه؟ چی شد؟ فقط خط رو ببین آقای مهندس. ببخشید ولی خط مهندسا از دکترها خیلی بهتره. عزیزم من رز قرمز دوست دارم. فکر میکنم رز قرمز اتاق رمانتیک میکنه. من فقط سفید دوست دارم. ببین امشب رو به میل من بگذرون. بعدن یه اتاق با رز سفید برات درست میکنم. بعدن کیه؟ این اولین و آخرین عروسی منه. زویا لطفاً عزیزم لج نکن. من نه چیزی میدونم نه گوش میکنم. من برای اتاقم فقط گل سفید میخوام. شنیدی؟ وگرنه نمیام تو اتاق. زویا چرا میخوای با لجبازی منو بکشی؟ من نمیخوام تو اینقدر زود بمیری. رز سفید اوکی؟ سنجیا دل دیا گلیا سنجیا میریا بابا آجا تیریا خوشبوان لب دیا میریا سارا تیرے بنا بس کنی آجا. چقدر گریه میکنی؟ صبر داشته باش. مامان چطوری صبر کنم؟ معلوم نیست دخترم کجا تنها مونده چی کار میکنه. مادر دختره یه کاری کرده که هاجر بدبخت چاره ای جز گریه نداره. باید ببینیم که یه وقت با یه مردی سر و سری نداشته که فرار کرده اونجا. ای بابا اینقدر عمر کردم، این همه بچه بزرگ کردم، بعد عروسم هنوز نمیتونه حرف دهنشو بفهمه. آره تو نمیخواد دلداری بدی، دهنتو ببند. مامان مگه من حرف بدی زدم؟ عجیب اینه که به جز خونه یه جا داره، خوابگاه. اگه خوابگاه نرفته خب پس کجاست؟ این خیلی عجیبه. مامانت زنگ زد. خیلی نگران بود. تو بهشون نگفتی اومدی اینجا؟ ازت توقع نداشتم. تو که دختر عاقلی هستی. ببین زویا، تو همه خونه‌ها یه سری مسائل هست. معنیش این نیست که آدم خونه‌شو ول کنه. راه حل مشکلات فرار کردن نیست. هر مشکلی که داری بشین با خانوادت حلش کن. باشه؟ امیدوارم حرفمو فهمیده باشی عزیزم. خوبه. خب پاشو وسایل تو زود جمع کن. خانوادت فردا میخوان بیان ببرنت.
رحمت فهمیدم زویا کجاست. زنگ زدم به خوابگاه، همونجاست. فردا میریم کراچی، بچه‌مونو ور میداریم میاریم. خدایا 1000 مرتبه شکرت، دخترم سلامته. کدوم دختر؟ دخترمون مرده هاجر. چی داری میگی مرد؟ وقتی دختر جوان نصف شب از خونه فرار کنه، برای پدر مادرش مرده است. بعد رفتنش یه جورایی تونستم شوخی و طعنه‌های مردم رو تحمل کنم، اما بعد از برگشتنش اصلا نمیدونم به سوالاتشون چه جوابی بدم. من با خودم کنار اومدم. بهتره تو هم با خودت کنار بیای. از امروز به بعدم هیچ کس تو این خونه اسم زویا رو نمیاره. برامون مرده. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. پسرم نشسته منتظر دامادیش. نمایش اینا هم که تمومی نداره. این رحمت علی چه شده؟ قبلا چشم بسته به حرفای زویا گوش میداد، اصلا الان نمیخواد اسمشو بشنوه. شهناز، اوی شهناز، داری چی کار میکنی؟ دختر فرار کرده، موندنم دیگه چه فایده؟ الکی منم صدام کردین، پول بلیتم هم هدر رفت. خب من از کجا میدونستم یه شب ورق عوض میشه؟ حالا یه چیزی شهناز، تو خیلی نحسی. عروس شما. آخه تو خواستگاری هر دختری رفتی بدبختش کردی. اصلا یه کاری وسایل منم ببند، منم میام. واسه چی؟ خب میخوام بیام خونه پسرم دیگه. شما خیلی به هاجر نیاز دارید. نیازو ولش کن، حالم بد میشه از این نیاز. ای بابا نمیفهمم چه خبره. میدونی این دعوا همش به خاطر این زن و شوهره. خب با هم بحث نکن، باهات میام. آره لازم نکرده با هم بیاین، خودم بلدم برم. مامانم هر لحظه ممکنه برسه. من نمیخوام باهاشون برم. اونا بچه‌مو میکشن، نمیخوان به دنیا بیاد. چه گرفتاری شدم. بدون ازمیر نمیتونم زندگی کنم. نمیدونم چی کار کنم. زویا تو از اینجا برو. آخه کجا برم؟ برو بهاولپور، اونجا یه فامیل دارم، اونم دکتره. برو پیشش. ببین زویا، تو الان باید بری یه جایی زندگی کنی که خانوادت نتونن پیدات کنن. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि مریم همه چیو در موردت گفته. خیلی ناراحت شدم ماجراتو فهمیدم. میگم
چه آدمای بدجنسی هن که زن و بچه پسر مرحومشونو از خونه پرت میکنن بیرون. خیلی خوب، برم چای درست کنم بیام. مریم خیلی کار خوبی کرد که فرستادت اینجا. آدم به درد آدم میخوره. تو جای خوبی اومدی. نمیخواد نگران باشی. هر مشکلی داشته باشی حلش میکنم. زلیخا، اتاق زویا رو بهش نشون بده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من از طرف مامانم ازتون عذر میخوام. خودتون رو کنترل کنین لطفاً. ازمیر یه چیزی بگو دیگه. بیچاره زبون به دندون بگیر. داری به اینا التماس میکنی؟ باید این ازدواج کنسل بشه. من به این وصلت رضایت نمیدم. کل عمرم تو خونم موهات مثل دندون سفید بشه، اما خونه اینا نمیفرستم. اینا همش به خاطر نفهمی توه. برای همین باید ذلت بکشی. من هیچ اشتباهی نکردم. اشتباه نکردی، به همون ظلم کردی، آبرومونو بردی. نمیتونیم دیگه سرمونو بالا بگیریم. کاشکی تو هم با ازمیر میمردی دختر. همه اینا همش تقصیر خودمه. تقصیر منه. تقصیر منه. داداش فراز، شما؟ ببخشید، بدون در زدن اومدم. چیزی هست که لازم داشته باشی؟ نه، ممنون. اگه چیزی بود سری به هم بگو. بشین. راستش خوابم نمی اومد. خوابم پریده. نمیدونم چی شده. در ضمن خیالت راحت. از اون شرایطی که داشتی راحت شدی. شاید شرایط درست بشه داداش فراز. فراز، کجا رفته بودی؟ اول اومدم اینجا نبودی. رفتم در رو قفل کنم. آها، فکر کردم رفتی پیش زویا. واسه چی این موقع شب برم تو اتاقش؟ من کی گفتم رفتی تو اتاقش؟ بس دیگه، برو به کارت برس. مغز منم نخور. گوش کن، چند روز یه خونه مادرت نرفتی. اگه خواستی فردا برو. چی؟
واقعا راست میگی؟ مگه تا حالا باهات شوخی داشتم که راست نگم؟ تا حالا هیچ وقت نگفته بودی برم خونه مادرم. برای همین پرسیدم. صبح حاضر شو، قبل بیمارستان میرسونمت. سلام. خواهر زلیخا چرا زحمت میکشی؟ تو چرا زحمت میکشی؟ मैं तेनू समझां कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझां कि ना तेरे बाजू लगदा जी तू की जाने प्यार خالی کردن عصبانیت رو چیزهای بی‌ربط نشونه یه ضعفه. وسایلتو بشکنی به خودت ضرر میزنی. بهتره از هر که عصبانی رو خودش خالی کنی. وسایلمو بشکنم یا نه؟ به شما چه ربطی داره؟ به اینا چیز میگن شاهرخ تیموری. तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.